والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله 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 ما شاء الله. طيب الله أنفاسكم جميل. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. الله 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 ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ممنون و متشکر از قاری عزیز ما آقای محبوبی. قابل تذکر می‌دارم که ایشان سال قبل در مسابقات سراسری که در هامبورگ در مسجد امام علی شرکت کرده بودند مقام سوم را به دست آوردند که واقعا افتخار برای همه جامعه افغانستان خواهد بود. برای سلامتی ایشان و سلامتی همه نوجوانان که در خط قرآن حرکت کردند و زحمات میکشند، جوانان و نوجوانان اجماعاً صلوات بفرستین. و آل محمد و عجل فرجهم. اکنون از قاری عزیز و نوجوان ما آقای علی نادرپور خواهش میکنیم به جایگاه قرار بگیرن و تا تشریف فرماییشان و در جایگاه قرار گرفتن ایشان آقا امیر المومنین علی بن ابی طالب علیه السلام میفرماید بدانید موقعی که شما نماز میخوانید با خداوند صحبت دارین، اون موقعی که تلاوت قرآن میکنید خداوند با شما صحبت میکند. قدرتان را بدانید و برای خود ارزش قائل شوید. بفرمایید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا. الله الله. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي. الله الله.
أحسنت الله. فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. الله الله الله. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم الله الله. وأوفوا بأهدي أوف بأهدكم وإياي فارهبون. الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. ممنون و متشکریم از قاری عزیز ما جناب آقای نادرپور، قرائت زیبایی کردن. و اکنون از قاری عزیز و نوجوان ما آقای قاری احسان مهرزاد که هنوز تشریف نیاوردن، بله، چون از راه دور تشریف میارن. خب ما نمیخوایم که خلایی در خود برنامه ما باشه و اکنون ما استفاده میبریم از سخنان گوهربار برادر عزیز و بزرگوار ما جناب حجت الاسلام و المسلمین آقای صادقی. امیدواریم انشاءالله همگان به فیض کامل برسند. تا تشریف فرمایی ایشان اجماعاً صلوات ختم بفرمایید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. وأما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. هدیه به محضر پیامبر عظیم الشأن اسلام
و اهل بیت طاهرینش بر محمد و آل محمد صلوات ختم کنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل. خب مجلس قرآنی مرور است به تلاوت قرآن کریم. الحمدلله دهانها خوشبوست به تلاوت کتاب خدا. در یه همچنین مجلسی اقتضا می کند که در پیرامون قرآن کریم سخن برانیم. خداوند متعال در قرآن کریم می فرماید ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. مگر قرآن کریم چه خصوصیاتی دارد، چه امتیازاتی دارد که خداوند متعال اون رو باعث هدایت مردم و مؤمنین معرفی میکنه. من قصد دارم مطالبی را پیرامون امتیازات قرآن و وجوه مختلفی که این کتاب آسمانی دارد خدمت دوستان، خواهران و برادران محترم عرضه بکنم و به تناسب بیانات اندیشمندان بزرگ جهان رو پیرامون این کتاب آسمانی و معجزه جاوید بیان بکنم. چه این که میگن چه خوش باشد حدیث دلبران گفته آید در حدیث دیگران، یا چه خوش باشد توصیف دلبران گفته آید در حدیث دیگران. قرآن کریم از جهات مختلفی امتیازات مختلفی دارد. خوبه که ما قرآن را تلاوت میکنیم بیشتر با این کتاب آسمانی آشنا بشیم. قرآن کریم کتابی است مبارک از همه جهات. قرآن کریم کتابی است کریم. قرآن کریم امتیازات مختلفی دارد، از جمله اینکه به لحاظ کلام و نفوذ شیرینی خاصی دارد. آهنگ و موسیقی خاصی در این کتاب نهفته است و دیگر امتیازات که انشالله در طی صحبت‌های خودم به اونها اشاره خواهم کرد و بیشتر در مورد اونها صحبت خواهیم کرد. خداوند متعال قرآن کریم را به عنوان کتابی مبارک معرفی می کند. کجا؟ آنجایی که می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و هذا کتاب انزلناه مبارک فاتبعوه واتقوا لعلکم ترحمون. این کتاب، این قرآنی که در دست شماست، این را به عنوان کتابی مبارک برای شما ما نازل کردیم. لذا قرآن کریم از جهات متعددی می توانیم ما بگیم که این مبارکه. اولا به لحاظ نازل کننده که خود خداوند متعال هست. می فرماید تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. یعنی خود خداوند، یعنی مبدأ این کتاب مبارک است. وقتی مبدأ مبارک شد، در مسیر هم به هر جایی کتاب میرسه این کتاب مبارک خواهد بود. پس اول نازل کننده کتاب مبارک است. به همین خاطر هست که یکی از اعتقادات ما این است که این کتاب وحیانی است. ویل دورانت را همه میشناسید. او مورخ شهیر و مشهور و نامآور در جهان اینطور توصیف میکنه وحیانی بودن قرآن کریم را. میگه در قرآن قانون اخلاق یکیست. من عمدن عبارت را از روی نوشته میخوانم که عبارت خود فرمایشات خود این دانشمندان باشه. در قرآن قانون اخلاق یکیست. رفتار دینی در قرآن شامل رفتار دنیوی نیز هست. یعنی قرآن کریم فقط مربوط به آخرت نیست. این فقط از بیان ایشان منظور ما هست و همه امور آن از جانب خدا و به طریق وحی آمده است. ببینید یک دانشمند که رابطه‌ای با اسلام ندارد چطور قرآن کریم را توصیف میکنه. قرآن کریم از جهت مکان نزول هم مبارک است.
چرا که میفرماید ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا. مکه که محل نزول قرآن کریم هست محلی مبارک است. نخستین خانه توحید در مکه بنا شد. کعبه به دست حضرت آدم علی نبینا و آله و علیه السلام بنا شد و در جریان طوفان نوح تخریب شد و به دست ابراهیم علیه السلام دوباره تجدید بنا شد. قرآن کریم از جهت زمان نزول هم مبارک است. انا انزلناه فی لیلة مبارکه. شب قدر شب مبارکی است، شبی است که اعمال و خیرات و مبرات در اون شب به مانند اعمال و خیرات در شبهای دیگر است به تعداد هزاران شب. لیلة القدر خیر من 1000 شهر. بیشتر از 1000 ماه یک شب قدر ارزش و قدر و منزلت دارد. قرآن کریم از جهت متن و محتوا هم مبارک است. کتاب انزلناه الیک مبارک. ببینید قرآن کریم در طول زمان از زمان نزول تا کنون چه برکاتی داشته است، چه تأثیراتی در عالم خلقت داشته است، چه تأثیراتی در جوامع مختلف داشته است. نه تنها مسلمین بلکه غیر مسلمین هم سر سفره قرآن کریم استفاده کردند و خود رو پیشرفت دادند. قرآن کریم کتابی است با کرامت. کریم به چه کسی گفته می شود؟ به کسی گفته می شود که اگر با او مصاحبت و همراهی بکنی از او خیر و مبرت به تو خواهد رسید. اگر با قرآن همراه باشیم از قرآن استفاده می کنیم، از او بهره می بریم. هر آنچه که متعلق به خداوند متعال هست این کریمه. اول خود خداوند متعال کریم است. و ما غرک بربک الکریم. ای انسان چه چیزی تو رو در مقابل پروردگار کریمت مغرور و فریفته کرده است؟ رسول خدا کریم است. و جاءهم رسول کریم. واسطه نزول قرآن کریم که جبرئیل امین هست کریم است. انه لقول رسول کریم. و انسان هم به خاطر اینکه اشرف مخلوقات هست کریم است. ولقد کرمنا بنی آدم و حملناهم فی البر والبحر. ما بنی آدم رو کرامت دادیم. خود قرآن کریم هم کریم هست. انه لقرآن کریم. لذا همراهی با قرآن کریم ما رو بهره‌مند می‌کند. گوشه ای از امتیازات قرآن کریم رو برای شما سروران خودم بخوانم. قرآن کریم در عباراتی کوتاه و موجز معارفی بسیار بلند رو به ما ارائه می‌کند. در ارتباط با زن و مرد، زن و شوهر می‌فرماید هن لباس لکم و انتم لباس لهن. یعنی ای مردان همسران شما برای شما لباس هستند و شما هم برای آنها لباس هستید. چه تعبیر عمیقی. خصوصیات لباس چیست؟ خانواده‌های محترم دقت بکنیم. دو همسر چطور باید در کنار هم زندگی بکنند؟ باید لباس برای همدیگر باشند به گفته قرآن کریم. لباس یعنی چی؟ لباس مگر چه خصوصیتی دارد؟ لباس عیب و نقص و زشتی انسان رو می پوشاند. دو همسر باید این چنین باشند، مکمل همدیگر باشند. لباس انسان رو در برابر سرما و گرما حفظ می کند، در برابر آسیب ها و بفرمایید که مضرات و آفات حفظ می کند. دو همسر باید اینطور باشند. هن لباس لکم و انتم لباس لهن. پروفسور هانری کوربن
اسلام شناس معاصر فرانسوی میگه در ارتباط با ارزش علم در قرآن کریم، میگه اگر اندیشه محمد صلی الله علیه و سلم اگر خرافی بود و اگر قرآن او وحی الهی نبود، هرگز جرأت نمی کرد بشر را به علم دعوت بکنه. چرا که خرافه بود و سعی میکرد خرافه را منتشر کنه، نه علم را. هیچ بشری و هیچ طرز فکری به اندازه محمد صلی الله علیه و قرآن به دانش دعوت نکرده، تا آنجا که در قرآن 950 بار از علم، فکر و عقل سخن به میان آمده. خب وقت تمامه، من فقط مطالب دیگر فاکتور میگیرم و فقط بیان ناپلئون بناپارت، امپراتور مشهور فرانسوی رو برای شما خیلی جالبه دقت کنین عزیزان. در ارتباط با قرآن ایشان بیانی داره، برای شما میخوانم و انشاءالله ختم سخنان من هست. ایشان میگه که قرآن به تنهایی عهدهدار سعادت بشر است. امیدوارم، من ناپلئون بناپارت که مسلمان نیستم، امیدوارم آن زمان دور نباشد، دقت کنید، امیدوارم آن زمان دور نباشد که من بتوانم همه دانشمندان و تحصیل کردگان همه کشورها را با یکدیگر متحد کنم. خوب دقت میکنید یا نه؟ حواست اینجا باشه که من بتوانم همه دانشمندان و تحصیل کردگان همه کشورها را با یکدیگر متحد کنم و نظامی یک نواخت